بله الان عالیه. خواستم یه مقدار احساس راحتی سر جاتون بکنیم بعد شروع کنم. آقای ریوندی، شما به عنوان یک فرد موفق میدونم که کودک کار بودیم. از 6-7 سالگی کار کردین در مکانیکی و میوه فروشی، بعدش هم حتی کارگری و بنایی هم کردین. این سختی هایی که در کودکی کشیدین درست چقدر بهتون کمک کرده که الان در این موقعیت باشین؟ یعنی سوالم این بود که اگر بتونین این اختیار رو داشته باشین که برگردم به عقب تجربه نکرده باشین. خب حالا بهتون میگم دیگه، من اگر برگردم به عقب این دفعه در سن تقریبا 12-13 سالگی من بسیار بسیار حرفه‌ای تقلید صدا میکردم. میومدم خودم معرفی میکردم به جامعه هنری به هر طریقی شده، از طریق آشنایی فامیلی کسی، و میگفتم که هنر منو بیارید به منصه ظهور که ببینن مردم خوششون بیاد. حالا تو محافل عروسی، حالا توی جنگ ها، برنامه ها، نمیدونم تلویزیون. یعنی حسرت بزرگ شما اینه که چرا زودتر و از سن پایین‌تر در مسیر رشد قرار نگرفتیم با توانایی که داشتیم؟ در مسیر رشد حرف قشنگی، آره، زودتر میتونستم به یه درآمدی برسم که حتی بتونم خانوادمو ساپورت کنم. ما یه خانواده پرجمعیت بودیم و میتونستم خیلی زودتر برادر خواهرامو که از من بزرگترن کاری کنم که ازدواج کردن، زودتر ازدواج کردن، اما دیر ازدواج کردن همین خاطر. چون اکثر خانواده‌های محروم معمولاً بچه‌هاشون دیر ازدواج می‌کنن، چون امکان یه جهیزیه، امکان یک عروسی که دوماد برگزار ندارن. شاید باورت نشه، من اولین باری که یه غذای خوشمزه خوردم در کودکی و خیلی اتفاقی بود، در یک محفلی به توسط دوستم که باباش منو به اون مهمونی برد، چلو مرغ میدادن، این زرش پلو با مرغ بود، چیز خاصی هم نبود. بعد ما این وسع رو نداشتیم که در ما چلو گوش، چلو مرغ، آب گوش، غالب غذاهامون غذاهای ساده و کم هزینه بود، چون که وسعمون نمیکشید. باور کنید اولین قاشقی که با برنج و مرغ تو دهنم گذاشتم و خوشمزدگی و عطرش پیچید توی دهنم، بغض کردم، لقمه پای نمی‌رفت، چون همون لحظه یاد خانوادم افتادم و گفتم که کاش اونام سر این سفره بودن و از این طعام می‌خوردم و لذت می‌بردم. آقای ریوندی